ما مسلمانیم، ما برتریم، ما دین برتر را داریم، ماییم، آخرت از آن ماست، جنت از آن ماست. بلکه اگر مسلمان و مؤمن واقعی باشیم دنیا هم از آن ماست. انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. اگر شما مؤمنان واقعی باشید، مؤمنانی که در صدر اسلام بودند، شمایید عالی، شمایید برتر، شمایید ارباب دولت و حکومت و سیادت. چنانچه تاریخ بر این امر گواه است. بله سروران عزیز، عرض کردم که یک فرد مؤمن و مسلمان همیشه باید نظرش بر تاریخ باشد، بر تاریخ اون انسانهای برجسته، اون انسانهای مبارک، اون انسانهای عظیم که انسان نمیتواند به سوی آنها بنگرد. چه قربانی هایی دادند آنها، چه رشادت هایی را از خود نشان دادند، جان خود را فدا کردند، خون خود را ریختند تا اینکه این درخت اسلام آبیاری بشود، تا اینکه این درخت اسلام تا قیامت برود، قرب قیامت به حضرت مسیح و حضرت مهدی برسد. سروران عزیز، عمرها، ابوبکرها، عثمانها، علیها، حسینها، حسنها چقدر قربانی دادند برای آبیاری این درخت اسلام. سروران عزیز، من و شما در این تاریخ، در ماه ذوالحجه، در 18 ذوالحجه و در روز جمعه هستیم. اتفاقا در همین روز و در همین تاریخ یک حادثه عظیم و حادثه جانگدازی در تاریخ اسلام در شهر مدینه رخ داد. آن حادثه چی بود؟ قطعا همه شما میدانید، باید بدانیم. اگر ندانیم، اگر مسلمانی ناآگاه باشد، او به تاریخ خودش جفا کرده، او ظلم کرده بر تاریخ این بزرگواران، بر تاریخ اسلام، بر سیره این انسانهای بزرگ، این انسانهای عظیم. اگر کسی نداند که چه حادثه عظیمی در این روزها رخ داده، سروران عزیز، آن حادثه عظیم شهادت مظلومانه حضرت عثمان ابن عفان، خلیفه سوم، عثمان ذوالنورین، که در مدینه منوره به نزدیکی های مسجد نبوی رخ داد. اون حادثه سروران عزیز حادثه عظیم بود. کاش که وقت می داشتیم هر فرازی از اون حادثه را و از هر فرازی از زندگی این شخصیت بزرگوار را بیانش می کردیم، مطالعهش می کردیم به تفصیل. سروران عزیز، این تنها سخنرانی یک تذکری است. یک فرد مسلمان، یک فرد مؤمن، یک دانشگاهی، یک دانش آموز، یک مرد، یک زن بر او لازم است که زندگانی این بزرگواران را، بویژه زندگانی خلفای اربعه، حضرت ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی و همچنین حضرت علی مرتضی، بلکه می توانیم بگوییم زندگی هر صحابه و اهل بیت پر از فرازها، پر از درسها، پر از اندرزها و نصیحتها است برای من و شما. و زمانی مسلمانان موفق هستند سروران عزیز که زندگانی و سیره های این بزرگان را فراراه خودشون قرار دهند. حضرت عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه چه شخصیتی بود، چه انسانی بود.
حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خودش افتخار میکرد، میگفت الله تبارک و تعالی به 10 چیز منم را فوقیت داده، فضیلت داده، من افتخار میکنم بر 10 چیز. یکی از آنها چی بود؟ میفرمود انا لرابع اربعة فی الاسلام، من 4مین فرد هستم که اسلام پذیرفتم. تنها سروران عزیز همین یک کافی است. عثمان جوان، عثمان ثروتمند، عثمانی که دارای جایگاهی است از قبیله بنی امیه که حکومت و ریاست مکه در طول تاریخ به دست آنها بود. این شخصیت بزرگوار بیاید بعد از این که دعوت رسول خدا علیه السلام به گوشش برسد بدون قید و شرط، در اون شرایط سخت به دعوت رسول الله صلی الله علیه و سلم لبیک بگوید. در آن شرایط را مد نظر قرار بدهیم سروران عزیز. میفرمود من افتخار میکنم بر این که انا رابع اربعة فی الاسلام، من 4مین فرد هستم که اسلام پذیرفتم. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه بعد از این که اسلام را پذیرفت سروران عزیز، شانه به شانه، قدم به قدم محضر آن حضرت علیه السلام بود. و در تاریخش حضرت عثمان در سیرهش این افتخار را دارد که هر فرد مسلمان آشنایی دارد، میداند که لقب ذی النورین دارای 2 نور. آن حضرت علیه السلام دختر خود را در عقد ایشان در آورد، حضرت رقیه را رضی الله تعالی عنها. رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از این که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مشرف شدن به اسلام و بعد از اسلام که سختی ها آمد بر مسلمانان، مسئله هجرت به حبشه آمد، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه جز مهاجرین بود و رسول خدا علیه السلام چه فضیلتی و چه تمغی و چه امتیازی به ایشون دادند. فرمودند که بله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه اولین فرد هستند در تاریخ انبیا و در تاریخ اهل توحید که با خانواده خودش در راه اسلام هجرت فرمودند بعد از حضرت لوط علی نبینا علیه السلام. چه مژده و چه بشارتی است برای حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. سروران عزیز از عثمان چی بگیم؟ چه از عثمان بگیم؟ سخای عثمان، حیای عثمان، دوراندیشی عثمان، سیاست عثمان، حکومتداری عثمان رضی الله تعالی عنه و ارضاه. قربانی های مالی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه داستانها مشهور و معروفند، زبان زد عام و خاص هستند. سروران عزیز غزوه تبوک در سخت‌ترین شرایط آن حضرت علیه السلام نگران پریشان هستند، وسائل و امکانات نداریم که بر علیه شامی ها و بر علیه رومی ها بیریم بجنگیم که آنها اراده حمله داشتند بر مسلمانان. حضرت عثمان نکته سنج، حضرت عثمان فقیه، حضرت عثمان دور اندیش فوراً متوجه قضیه می شود. 950 شتر و 60 اسب با 10,000 دینار همه اینها را خدمت آن حضرت علیه السلام هدیه و نثار می کند، وقف می کند، این لشکر را تجهیز می کند. رسول خدا علیه السلام چه پاداشی می دهد بهش؟
ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم مرتين، دوبار بعد از این که عثمان این کار انجام داده، برای عثمان هیچ ضرری نیست، هیچ زیانی نیست، دیگر هیچ کاری را انجام ندهد. همین کافی است برای عثمان. درسی است برای سرمایه‌داران در طول تاریخ. سروران عزیز، چه سرمایه هنگفتی را به بارگاه آن حضرت علیه السلام تقدیم می کند. رسول خدا علیه السلام گزارش می رسد که مسلمانان در تنگنا هستند بابت آب. تهیه آب شیرین چاهی هست در مدینه به نام چاه رومه که مالکش یک یهودی است، یک یهودیه، انسان دشمن و پول هنگفتی میگیرد در مقابل آب. من یشتری بئر رومه فله الجنه، چه کسی هست که این بئر رومه را، چاه رومه را بخرد در مقابل جنت؟ حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه اقدام می کند، این چاه را می خرد و وقف مسلمانان می کند. سروران عزیز، عثمان همیشه می گفت یکی از افتخارات و توفیقات الهی بر من همینه، بعد از این که من مسلمان شدم هر جمعه یک غلامی را من آزاد می کنم. اگر در آن جمعه غلامی میسر نشود، حتما جمعه بعدی قضایش را ادا می کنم، غلامی دیگر 2 تا را آزاد می کنم. عثمان می گفت در مورد سیرت خودش، من این امتیاز را دارم، این ویژگی را دارم، ما زنیت فی الجاهلیت ولا فی الاسلام. در زمان جاهلیت بی بندوباری بود از نظر اخلاقی، اما الله تبارک و تعالی عزت منو، غیرت منو مسون و محفوظ نگاه داشته. در صورتی که آنهایی اگر چنین کاری را انجام داده‌اند قبل از اسلام، سروران عزیز، هرگز مورد طعن و مورد لعن نیستند. ان الاسلام یهدم ما کان قبله، اسلام هدم می کند، از بین میبرد تمام آن گناهانی را که قبل از اسلام انجام داده باشند. اما این شخصیت بزرگوار در طینتش، در سرشتش، در اخلاقش چنین فکری نبود. اینجا بود که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه این مقام و این جایگاه را کسب کرد که من و شما در خطبه ها همیشه میخوانیم. و اشد حیاء عثمان بن عفان، که شدیدترین و سختترین و با غیرتترین و با حیاترین صحابی، فرد میان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. بله سروران عزیز، عرض کردیم که ما کدوم بخش و کدوم فراز از سیره حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه را اینجا بیان کنیم. معمولا سخای عثمان، حیای عثمان، عبادت عثمان، تلاوت عثمان، همه اینها بیان می شوند. در مورد عبادتش، تلاوتش، ابن عمر رضی الله تعالی عنه بصراحت می فرمود که آیه قرآن مجید امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمت ربه، می فرمود که بله من گواهی می دهم الله تبارک و تعالی این آیه را در دایره اسباب برای حضرت عثمان، در فضیلت حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه نازلش فرمود. از بس که تلاوت می کرد، از بس که نماز نوافل می خواند، از بس که در نوافل قرآن مجید می خواند. روایت های عجیب و غریبی داریم سروران عزیز، شاید بعضی نپذیرند از نظر عقلی، اما آمده حضرت عثمان در 24 ساعت و در بعضی روایت های تاریخی و سیری آمده در یک شب قرآن مجید را در نماز نوافل ختم می کرد. این کرامت عثمان بود، این معجزه خداوندی برای حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه بود. بله سروران عزیز،
حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چه حکومتی داشت، با چه درایتی و با چه سیاستی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه حکومت می کرد. و این بخشش در زندگی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خیلی مهم سروران عزیز. برای یک تحصیل کرده، برای یک سیاست مدار، برای کسی که پست و حکومت و قدرت به دستش هست، واقعا درس هست در سیره حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. سروران عزیز، حضرت عثمان دور اندیش، حضرت عثمان نکته سنج، حضرت عثمانی که همیشه مصالح را، مصلحت های ملت را، اقوام را، مسلمانان را در حکومت داری در نظر می گرفت. گاهی مورد شبه و اشکالات هم می شد از طرف بعضی ها که فقه و فراست و درایت حضرت عثمان را نداشتند. ما در تاریخ قصه ها داریم، داستان ها داریم. سروران عزیز، چقدر انسان دور اندیش، چجوری یسر و سهولت و آسانی دین اسلام را در نظر می گرفت در حکومت داری و در رفتارها و در هنجارها. آمده در سیرش. عجیب، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه در زمان پیامبر علیه السلام، خود پیامبر علیه السلام مشهور در شمائل میخوانیم ما، دمپایی می پوشید و کان له قبالان، دو تسمه داشت. کفش و دمپایی آن حضرت علیه السلام دارای دو تسمه بود. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه در زمان خودش دستور داد به یک کفاشی، برای من یک کفشی یک تسمه را درست کن. بعضی ها اشکال وارد کن، عثمان چه کار کردی؟ رسول خدا علیه السلام کفش دو قباله و دو تسمه می پوشید، تو چرا یک تسمه داری می پوشی؟ حضرت عثمان به عملش نشان داد نمی خواهیم بر مردم سختی کنیم، نمی خواهیم مردم حتما خودشون به اذیت و آزار برسانند، حتما بروند کفش دو تسمه یا دمپایی دو تسمه برای خودشون تهیه بکنند. برای کسی که سرمایه دار هست، برای کسی که برایش ممکنه شاید بتوانه این تهیه بکنه، اما هر فرد نمیتونه این تهیه بکنه. قصه داستان مشهوره. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه وقتی که بر خلافت نشست، قبل از عثمان حضرت صدیق رضی الله تعالی عنه بعد از پیامبر علیه السلام که به خلافت نشست و منبری که برای آن حضرت علیه السلام در مسجد نبوی بود، حضرت صدیق احتراما للرسول صلی الله علیه و سلم یک پله پایین آمد احتراما للرسول، و حضرت فاروق رضی الله تعالی عنه احتراما للصدیق باز یک پله پایین تر آمد، در آخرین پله نشست. زمان عثمان رضی الله تعالی عنه آمد، رفت به جای رسول الله صلی الله علیه و سلم نشست. بعضی ایراد گرفتن، اونهایی که دوراندیش نبودن، فراست نداشتن، ایراد گرفتن. عثمان چه کار کردی؟ عثمان میخواست که تفهیم کند که در این دین آسانی است، در دین یسر هست، باید از آسانی ها، باید از مصلحت های دینی کار گرفت تا که ملت را، مردم را نباید در سختی ها انداخت به خاطر یک عمل کردی. بله سروران عزیز، من عرض کردم که عثمان رضی الله تعالی عنه اینقدر دوراندیش بود، اینقدر سیاست مدار بود در حکومتش، هیچ کسی بر عثمان رضی الله تعالی عنه در مورد عدالت اجتماعیش هیچ کسی هیچ نوع ایرادی نداشته. بله سروران عزیز، این هم در تاریخ ثبت. در آخرین روزها وقتی که آزمایشها آمدن بر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه،
اون آزمایش در حقیقت آزمایش خدایی بود. رسول خدا علیه السلام در روایت‌های پیش بینی فرموده بود که بله عثمان را بشارت بدید. حوادث و واقعات زیادی که وقتش نیست بیان بکنم، رسول خدا علیه السلام در یک موقع فرمود به قاصدش برو به حضرت عثمان بشارت جنت را بده، اما بعد مصیبت یا بعد بلوا تصیبه، بعد از این که مصیبتی بر او می آید. خلاصه در روزهای آخر که فتنه ها و آزمایش ها بر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه آمدند، هرگز سروران عزیز از طرف اصحاب رسول و از طرف بزرگان قوم و از طرف آنهایی که عثمان را میدانستند، عمل کرد و سیاست حضرت عثمان را میفهمیدند، هرگز اون آزمایش ها و اون مشکلات و اون ناهنجاری ها از طرف آنها نبودند. یک سری اراذل و یک سری اوباش از مصر و بعضی ها از بصره و کوفه بر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه حمله بردند. به تفصیل این حوادث بنده نمیروم سروران عزیز. اینها در حقیقت سروران عزیز با توجه به کارنامه های، با توجه به رشادت های، با توجه به سیاست هایی که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه، فتوحاتی را که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه انجام دادی بودند، قطعا اگر بررسی شود در پرده دست و افکار مثلث، مجوسیت، مسیحیت، یهودیت، اونهایی که در میدان شکست خوردن در مقابل اسلام، در مقابل آن حضرت صدیق و فاروق و بالاخر در مقابل سیاستها و عمل کرده های حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه. میدانی من شما در زمان حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه بود که ولایت کرمان من شما بخش عظیمی از خراسان و بخش عظیمی از ارمنستان و خیلی زیاد مناطق از بلاد روم را الله تبارک و تعالی به وسیله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فتح فرمود. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه در کارنامه های خودش مواردی را دارد، مسائلی را دارد سروران عزیز که قابل تحمل نبودند برای شکست خوردگان در عرصه نبرد و در عرصه جهاد. داشتیم در مورد حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه صحبت می کردیم. عرض کردیم که وقتی که ما بنگریم سروران عزیز کارنامه ها و رشادت هایی را که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه در زمان خودش انجام دادن، قطعا آنها قابل قبول و قابل تحمل نبودن برای شکست خوردگان در میدان جنگ و در میدان نبرد. چنانچه دسته از اوباش و اراذل مصر و بصره و کوفه اینها جمع شدن بر علیه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. قبلا عرض کردیم که با چه درد انگیزی و با چه تأسفی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه را 40 روز محاصرهش کردند. 40 روز حضرت عثمان از آب محروم سروران عزیز. در همین شرایط در سیره حضرت عثمان ما میخوانیم حضرت عبدالله ابن سلام می آید، میخواهد حضرت عثمان را کمک کند. این شورشیان اوزال و اراذل و اوباش بر علیه حضرت عبدالله ابن سلام حمله میبرند که یهودیون ابن و یهودیین آمده از حضرت عثمان دفاع می کند. حضرت عبدالله بن سلام یک نکته را می گوید: ای کسانی که شما جمع شدید اینجا می خواهید این مظلوم را با این مظلومیت شهیدش بکنید، بدانید خوب اگر شما این کار را انجام دادید، این بزرگ مرد را شهید کردید، شما خوب بدانید بعد از آن این شمشیر را گویا که از غلافش کشیدید، شمشیر فتنه و شمشیر جنگها و درگیری ها را
دوباره این شمشیر به سوی غلافش نخواهد رفت. چنانچه سروران عزیز همین طور شد. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه رسول خدا علیه السلام بهش وصیتی فرموده بود: الله تبارک و تعالی قمیص خلافت را به تو می پوشاند، می آیند کسانی فتنگری می کنند، بنابر بهانه های پوچی می خواهند این قمیص را از تن تو در بیاورند. ای عثمان تو صبر کن. چنانچه عثمان صبر کرد و صحابه گفتند به ما اجازه مقاومت داده شود. حضرت علی و دیگر بزرگان صحابه طلحه و زبیر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمودند نخیر، به خاطر من نمی خواهم که خون مسلمانان در مدینه ریخته شود. من حاضرم جانم را فدا کنم، زندگیم را فدا کنم. چنانچه همین جوری شد، جانش را فدا کرد، اما هرگز اجازه نداد که در مدینه منوره خون مسلمانان ریخته شود. و اگر اجازه میداد سروران عزیز، تاریخ عجیبی می بود. من عرض کردم این همه رشادت ها و کارنامه ها بودند که کفار شکست خوردگان برای آنها قابل تحمل نبودند. یکی از کارنامه های مهم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه اون جمع قرآن مجید بود در یک مصحف. قبل از این قرآن پراکنده بود. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دستور داد یک گروه خاصی را به سرپرستی حضرت زید بن ثابت این قرآن مجید باید در یک مصحف جمع شود تا که این قرآن مجید مصون و محفوظ بماند. سروران عزیز، ما همیشه میگویم در بحث‌های تاریخی، در بحث‌های حدیثی، شاید اگر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه می بود بعد از مدتی دستور میداد، شاید امکان پذیر است با توجه به دوراندیشی عثمان و سیاست عثمان و فراست عثمان، باید احادیث رسول و روایت های عن حضرت علیه السلام هم یک جا جمع شوند. کما این که در مورد قرآن مجید حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دستور داد. سروران عزیز، در کارنامه های عثمان آمده اولین شخصی بود حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه که ناوگان اسلامی دریایی را بنیان گذاری فرمودند. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه در کارنامه هایش می آید اولین فردی بود، اول من اتخذ دارا للقضاء. قبل از این قضاوت ها داخل مسجد ها انجام می شد. حضرت عثمان با فراستش تا که ساحت مسجد، تقدس مسجد پامال نشه دستور داد که باید کنار مسجد خانه های به عنوان دادگستری، خانه های منازلی به عنوان دادگاه اونجا تأسیس شود تا که ساحت مسجد محفوظ و مسون بماند. بله سروران عزیز، ما عرض کردیم که کدام فضیلت عثمان و کدام کارنامه عثمان و کدام فرازی زندگی عثمان که بیان بشه سروران عزیز، هر یکی در آن درس هست، در آن آموزش هست برای ما مسلمانان. اولین درس همین بود سروران عزیز که سیرت و سنت و روش عثمان در حکومت داری به طور خصوص اون رعایت مصالح بود، مصلحت ها را در نظر گرفتن، مصلحت های ملی، مصلحت های قومی، مصلحت های اجتماعی، مصلحت های مالی و اقتصادی در نظر گرفتن. امروز در تاریخ اسلام بعضی ها دست به سینه میزنند که بله این سلسله بنی امیه بود که حکومت داری را برای بعدی ها درس داد، آموزش داد که چجوری حکومت داری بشه، چجوری حضارت و تمدن در ملت اسلام و در کشورهای اسلامی بیاید. سروران عزیز،
اگر به حقیقتش برگردین این برمیگرده به فراست و عمل کرده حضرت عثمان اولا رضی الله تعالی عنه در مسائل اقتصادی و در مسائل مدنیت و حضارت. برحال ضرورت هست سروران عزیز که زندگانی این بزرگوان را از نزدیک به تفصیل مطالعهش کنیم و آن چیزی که قابل تأسی هست آن را در زندگانی خود پیاده کنیم. عرض کردیم وقتی که زندگانی این بزرگان در مسلمانان در مؤمنان بیاد آن موقع انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین صدق پیدا می کند. الله تبارک و تعالی من و شما را بر زندگانی این بزرگوان بر قرآن مجید و بر سیره اصحاب رسول و بر سیره خود رسول صلی الله علیه و سلم توفیق عمل عنایت بفرماید و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.